مردها و زنها از لحاظ روحی و روانی با همدیگه متفاوتند. روحیه زنها روحیه متفاوت از روحیه مردها هست. خصوصیات زنها متفاوت از خصوصیات مردها هست. دقت کنید، مثلا غالبا مردها نوعی، اگه این تعبیر ما خطا نبوده باشه، جدیترند از لحاظ روحی، میشه برش بگیم پرخاشگرترند به نسبت زنها که زنها چی هستند؟ نرمترند. دقت کردین؟ آرامترن. البته استثناءاتی وجود داره، ما اصل ذکر میکنیم. خب همیشه بعضی ها پیششون اما اصل و قاعده خطا میخوره، تو نیست، اصل مطرح هست. خب بعضی از آنها مثلا ممکن خیلی پرخاشتر از مردها باشن و بعضی از مردها مثلا ممکن خیلی زنانه تر از زنها بوده باشن. اینا قاعده نمیتونه بوده باشه. خب عالی، تفاوت هم از لحاظ عقلی و هم از لحاظ عاطفی، از لحاظ روحی و روانی هم هست، از لحاظ عقلی و عاطفی هم هست. و وقتی انسان امین نقطه را درک کنه، بعد او حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم خوبتر درک میکنه که گاهی وقتا ایده از مردم تصور میکنن که ببینن پیامبر چطور زن ستیز نبوده، گفته که زنها هم بی عقلن هم بی دین. اما حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم که بخاری روایتش کرده که میگه ناقصات الدین و العقل، زنان ناقص الدین و ناقص. معنای این گپ چیست؟ خیلی ها وقتی نمیتونه این قضیه را بفهمه، میخواد سر حدیث اعتراض بکنه و حتی جاهلانه تصور میکنه که ما بسیار چیزا فهمیدیم. ها راست میگن، شما آمدین بخاری دفاع میکنین، ببینین ده بخاری چی گپای وجود داره، ناقصات العقل و دین یک نمونهش. این بی عقل تصور میکنه که اینمی حدیثه که رد بکنه، این خیلی خوب است. چی میشه؟ اینا ما یک آدم به اصطلاح خوب از طرفدارای خوب فمینیستا میشم دیگه. یک چیزی را که در اسلام نباید میبوده که آل حسن ما دور کردیم، یک افتخارم به اسلام بخشیدیم، در حالی که وجودی حدیث خودش در حقیقت نکات بسیار بزرگی را برای انسان بیان میکنه در مورد اندیشه اسلامی. او چیست؟ الله تبارک و تعالی بر زن و مرد، برای هر دو هم عقلانیت داده هم عاطفه داده، چون نیاز زندگی مرد و زن برای هر دوش نیاز داره. هم زن به عقل و عاطفه نیاز داره و هم مرد به عقل و عاطفه نیاز داره. اما مسئولیت های شرعی یک مرد به گونه است که عقلانیتش به نسبت عاطفیش باید بیشتر باشه و به همین خاطر مردها به نسبت زنها عقلانی ترند. این گپ هرگز به معنای اهانت به زن نیست و برعکس زنها خوب عقل دارن. تو کسی فکر میکنه که زنها بی عقلن، این طور یک مفهومی از این حدیث گرفتن مردود است، بلکه زنها هم عقل دارن هم عاطفه دارن. خو عاطفه زنها به نسبت عقلانیتشان غالب است. این چیز انسان عملا واقع، یعنی بالفعل هم آدم میبینه. دقت کردین؟ وجود عقل و وجود عاطفه اول برای هر دو نیاز است، به زن و مرد به هر دو نیاز است. الله برای هر دوش داره. هم زنها عقل دارن هم مردها عقل دارن، هم زنها عاطفه دارن هم مردها عاطفه دارن. عقلانیت مردها به نسبت عاطفیشون بیشتر است و عاطفه زنها به نسبت عقلانیتشون بیشتر است. آل ذات این گپ دلیل برتری نیست که ما شما بیان بگیم خب اینا دیگه خلاص ما که از شما که عقلانی‌تریم ما برتریم. این دلیل برتری نیست. دلیل برتریت کاملا چیز متفاوت است و به عین ترتیب زنها هم نمیتونن بیان ادعای برتری بکنن که خب چون عاطفه یک چیز مطلوب است، خب عاطفه یک چیز زشت نیست، یک چیز نیکو است. بیان زنها بگن خب عاطفه چیز بسیار ارزشمند است، ما شما که بیشتر داریم ما شما برتری. نه عقلانیت بیشتر مردا دلیل بر برتریتشان هست و نه هم عاطفی تر بودن زنها دلیل به چیشان است؟ دلیل بر برتریتشان است، بلکه وجود این تفاوت یک ضرورت است. دقت کردین؟ و این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم دقیقاً این قضیه را بیان میکنه که زنها به نسبت مردها عاطفی ترن. چرا عاطفی ترن؟ به خاطری که مسئولیت هایشان مسئولیت های عاطفی است. غالباً بستر مسئولیت های مرد از دید اندیشه اسلامی اجتماع هست و انسان در اجتماع نمیتونه عاطفی برخورد بکنه، باید عقلانی تعامل شود. تعامل اجتماعی یک تعامل چیست؟ یک تعامل عقلانی است. دقت کردین؟ اما بیشترین حوزه مسئولیت های زنها از دید اندیشه اسلامی کجا هست؟ خانواده. و خانواده یک بستری است که نیاز به عقلانیت داره، اما اساس روابط بر مبنای عاطفه استوار است و زن باید همینطور عاطفه داشته باشه. اگر زنها عاطفه بیشتر نمی داشتن، مسئولیت هایی که الله متعال برشان سپرده بود اونها را ادا کردن نمیتونستن، این سرشان ظلم بود. به عنوان مثال، یک مثال همیشه ذکر میکنیم، این بسیار واضح است برای فهم مطلب. شما ببینید مسئولیت پرورش زن با مسئولیت پرورش طفل به عهده چیست؟ به عهده زنها هست. این یک مسئولیت عاطفی است و کسی میتونه این مسئولیت را خوب ادا بکنه که عاطفی تر باشه
به نسبت عقلانی تر. به عنوان مثال یک طفل نصف شب میخیزه گریه میکنه، حالا تو اینمی طفل را باید آرام بکنی، این نیاز زندگی بشر است، اگه تو را پرورش بدی زندگی بشر قطع میشه. چی چیزی میتونه تو را کمک بکنه به این که عاطفیت به اندازه از عقلانیتت هم کده بالاتر بوده باشه. چون نمیتونی تو اینمی معضله را از لحاظ عقلی حل بکنی. مثلا طفل 1 ساله 2 ساله شب گریه میکنه، تو را بشونی میشی و بچه شروع کنی برش فلسفه را، تو در وقت باید گریه نکنی، نصف شب است، مرا از خواب بیدار میکنی، 5 دانه کتاب فلسفه را برش بخونی، تو طفل چی میکنه؟ گریه کده میکنه. آره اینجا اینمی عقلانیتی که تو داری چی به دردت میخوره؟ برعکس از لحاظ عقلی نه، وقتی شما برای یک نفر استدلال بکنین نفهمه، اعصابت خراب بشه دیگه. تو میخوای پرخاش بکنی، نه نمیشه. چی باید بکنی؟ تو چی باید بکنی؟ باید عاطفه داشته باشی که با وجود از اینکه اینمی طفل در نصف شب خسته یک کار ظاهرا از لحاظ عقلی کار غلطی کرده، تو بر مبنای کمال عاطفه زنانه‌ای و مادر بودن تو را در آغوشت بگیری و با کمال عاطفه او را آرام بکنی. استدلال عقلی اینجا جایی نداره دیگه. حالا اگر همین تفاوت نمی بود چی؟ اگر همین تفاوت نمی بود چی میشد؟ یک نفر بگه خوب تفاوت نمی بود. دقت کردین مرد نمیتونه اینمی مسئولیت خود خوب ادا بکنه. نه یک دفعه یک دو سه دفعه چیخ بزنه خواهد دیگه بخیزه بخیر لغتش باره بانه ما چی میکنی این وقت؟ اگه زن هم میکنه میگه یک دفعه یک بار بذار که لغت دو طرف خود نه زن هم دو طرف. خب زندگی بشر چی میشد؟ به هم میخورد. و میخواد غالبا مردان دیده باشه نه ولی اتفاق خیلی دوست هم داشته باشه، نصف شب ناراحتی بکنه زور آدم میته. من محمد خیلی دوست دارم، بسیار دوستش دارم، اما گاهی وقتا بعض شب خوب خوابم خستم میباشم که میچینگیش میرسه سرم بد میخوره. اما با مادرش اگر 100 بارم ناراحتی بکنه 1 بار سرش اعصاب خرابی هم نمیکنه. اما تو باید باشه، اگر تو نمی بود، اگر الله متعال عاطفی بیشتر را بر زنها نمیداد با وجودی که این مسئولیت عاطفی را دارن در حقشان ظلم کرده بود. دقت کردین؟ پس این تفاوت بر مبنای عدالت است. و به عین ترتیب مردها شما در جامعه نمیتونین یک تعامل بسیار عاطفی داشته باشین. میشن؟ نه میشه. اینجا باید قواعد عقلانی باید حکومت بکن. حالا اما مردها وقتی مکلفیت های اجتماعی دارن عقلانیت نداشته باشن باز به مشکل برمیخورن دیگه. متوجه شدین؟ و این نظم زندگی رو چی میکرد؟ فرید فرمانگان رای حق و عدل قرآنی گلگون کفن در راه آزادی شهیدانی